عرض سلام و ادب دارم خدمت همه همراهان عزیزم توی کانال یوتیوب سیویل تیری. خوش اومدین به آخرین جلسه از مباحث تئوری مربوط به طراحی اعضای کششی، یعنی طراحی میلمهارها. قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به این موضوع و مطالبی که توی این جلسه براتون آماده کردم، میخواستم ازتون درخواست بکنم که اگر شرایط و امکانش رو دارید که از این کانال حمایت مالی انجام بدید، با لینکی که پایین همین اسلاید مشاهده میکنید و توی بخش توضیحات ویدیو هم براتون گذاشتم، هر قدر که در توانتون هست حمایت مالی خودتون رو انجام بدید تا در درجه اول هم یک حمایت و انگیزه باشه برای تولید و ضبط جلسات آینده و فصل‌های بعدی، و همینطور از این طریق من بتونم تجهیزاتی رو که برای تولید محتوا بهش احتیاج دارم رو خریداری بکنم تا کیفیت ویدیوها و آموزش‌ها به مراتب بیشتر از این چیزی که الان مشاهده می‌کنید بشه. لینک کانال اینستاگرام و تلگرام رو هم براتون گذاشتم. عضو این کانال هم حتما بشید و اگر هنوز توی این کانال سابسکرایب نکردید ممنون میشم که این کار رو هم انجام بدید. اما میپردازیم به طراحی میلمهار و اینکه اصلا این اعضا چه اعضایی هستن توی طراحی اعضای فولادی. عموما طراحی میلمهارها و میلمهارها توی طراحی سوله ها و موقعی که ما میخوایم یک سوله رو طراحی بکنیم برای ما اهمیت پیدا میکنن. در درجه اول میپردازیم به اینکه اصلا میلمهارها کجای یک سوله و سازه صنعتی استفاده میشه. اگر این شکلی رو که من اینجا براتون نشون دادم، خب در درجه اول ما اون قاب‌های اصلی رو داریم توی سازه صنعتی یا سوله خودمون که قاب‌ها توی این دهانه مشاهده می‌کنیم و توی دهانه که حالا ممکن است دهانه بعدی و حتی دهانه آخری اون سوله ما باشه. برای اینکه ما بتونیم این دهانه‌های مختلف رو که حالا با دی نشون داده فاصله ارزی که این قاب‌های سوله ما دارن رو با دی نشون داده و همدیگه بدوزیمشون توی قسمت فوقانی سوله خودمون، میایم از لاپه‌ها یا پرلین‌ها استفاده می‌کنیم تا بتونیم در درجه بعدی بیایم و اون سقف خودمون رو که ممکن هست از ورق‌های کرکره‌ای و پشم و شیشه استفاده میشه یا جدیداً میان از ساندویچ پنل ها استفاده میکنن برای پوشش سقف ها، روی سازه خودمون قرار بدیم. اما وقتی که ما میایم این لاپه ها رو در طول این دهانه حالا حد فاصله بین قاب های سوله خودمون قرار میدیم، خب این فاصله تقریبا زیاد است و فاصله تقریبا عموما 6 متری داره و خب طبیعی هست موقعی که ما میایم از این لاپه ها که مقاطع ناودونی، آی شکل و زد شکل رو دارن میایم استفاده میکنیم، خب چون روی سطح شیبدار قرار دارن و ممکن هست که باعث ناپایداری اونها بشه اگر شیب ما از یک مقداری بیشتر بشه. برای اینکه بتونیم پایداری این اعضای پرلین رو حفظشون بکنیم و به نوعی 2 مرتبه اونها رو بیایم توی جهت ارزی به هم دیگه بدوزیم و یک پارچگی رو بین اونها ایجاد بکنیم، میایم و از اجزای استفاده میکنیم به اسم میلمهارها. اگر به پلان این شکل هم دقت بکنید که حالا پلان همین سوله‌ای هست که اینجا مشاهده میکنید، اگر ما به عنوان مثال توی این قسمت یک قاب قرار گرفته باشه و 6 متر بعدتر از اون قاب بعدی ما و به همین ترتیب قاب بعدی ما قرار گرفته باشه، میایم و اون پرلین ها و لاپه ها رو در طول اون سوله خودمون قرارشون میدیم. بعد از اون همونطور که براتون گفتم بین هر دو قابی که قرار گرفته، برای اینکه اون یک پارچگی سقف ما در حد فاصله این دوتا قاب حفظ بشه، میایم و از این میلمهارها توی بعد ارزی استفاده میکنیم که شکل اون رو هم اینجا مشاهده میکنیم. نکته مهمی هم که اینجا وجود داره، خب همونطور که براتون گفتم 2 تا وظیفه رو این میلمهارها میان برای ما تامین میکنن: ایجاد یک پارچگی در سقف با دوختن لاپه ها به یکدیگر، و همین امر باعث میشه که اون باری که روی سقف ما قرار گرفته و نهایتا میخواد انتقال پیدا بکنه به این لاپه ها و پرلین های ما، توزیع بارشون یک نواختر باشه. اما نکته‌ای که وجود داره و ما توی طراحی اونها برای ما اهمیت داره و باید مد نظر خودمون قرار بدیم توی محاسبات اون، محاسبه نیرویی هست که داره به اونها اعمال میشه. در واقع شاید سخت‌ترین قسمت طراحی یک میلمهار تعیین نیروی طراحی اونها هست که برای محاسبه نیروی میلمهارها ما باید هم سطح بارگیر اون رو ببینیم که چه مقداری هست و هم شدت بار سقف ما.
خب همونطور که به خاطر داریم شدت بار سقف رو عموما واحد که توی ذهن ما هست کیلوگرم فورس بر متر مربع هست. خب طبیعی هست که ما باید اون رو بیایم ضرب در یه سطح بارگیری بکنیم که از جنس متر به توان 2 هست تا در نهایت به اون نیروی مد نظر طراحی خودمون برسیم. در درجه اول میپردازیم به این سطح بارگیرمون که چطوری باید اون رو محاسبه بکنیم. اگر بین دو دهانه اون سوله ما صرفاً از یک ردیف میل مهار استفاده شده باشه، طبق همین شکلی که اینجا مشاهده میکنید، خب اون میل مهارهای ما بین دو تا دهانه قرار گرفتن. همونطور که میبینید اگر اون رو با اس نشون بدیم فاصله دو تا دهانه رو، خب طبیعی هست که فاصله میل مهارها تا قاب بعدی ما اس دوم میشه. اما اون سطح بارگیر و اون چیزی که داره بار سقف رو تحمل میکنه، اون میل مهار، از هر طرف اون دهانه خودش خب طبیعی است که اس چهارم هست و چون دو تا اس چهارم از طرفین هست، در نهایت ما میرسیم به اینکه سطح بارگیر ما اگر از یک ردیف میل مهار استفاده شده باشه برابر با اس دوم است. اما اگر توی این شکل بالا دقت بکنیم میبینیم که بین دو تا دهانه اومدیم از دو ردیف میل مهار استفاده کردیم. توی این شرایط خب دو مرتبه باید بیایم اون سطح بارگیرمون رو حسابش بکنیم و ضرب در شدت بار سقفمون بکنیم. شدت بار سقف چطوری حساب میشه؟ شدت بار سقف معمولا عبارت است از 3 تا مقدار. قبل از اینکه بپردازم به این 3 تا مقدار، یک نکته دیگه رو هم در مورد میل مهارها من براتون بگم که این رو هم مد نظر خودتون قرار بدید. موقعی که ما این لاپه ها یا پرلین ها رو توی حالا عرض اون سقف خودمون قرار میدیم، موقعی که به اون تاج سوله خودمون میرسیم، یک میل مهاری باید قرار بدیم به صورت افقی تا اون دو تا لاپه‌ای که توی تاج سوله قرار گرفتن رو به همدیگه بدوزه. که اون رو ما اسمش رو میل مهار کمربندی میذاریم و خب نیروی اون و طرز محاسبه نیروی اون یک مقدار متفاوت هست با سایر نیرویی که برای بقیه میل مهارها حساب میکنیم که حالا جلوتر خودتون متوجه میشید و طبق همین شکلی که اینجا میبینید متوجه هستید که مقدار اون یک مقدار بیشتر از اون نیرویی هست که توسط میل مهارهای دیگه داره تحمل میشه و خب طراحی این میل مهار کمربندی از اهمیت خیلی زیادی برخوردار است که لازمه بهش خیلی توجه بکنیم. اما حالا ما در درجه اول میپردازیم به میل مهارهایی که توی شیب و سقف ما قرار گرفتن. در مورد سطح بارگیر صحبت کردیم، میپردازیم به شدت بار سقف ما که از 3 تا مقدار تشکیل میشه. در واقع وزن پوشش سقف ما که شامل اون ورقهای کرکری و پشم و شیشه هست که دیگه تقریبا از اونها استفاده نمیشه و عموما از ساندویچ پنل ها ما میایم استفاده میکنیم که میتونید خودتون توی گوگل سرچ بکنید و شکل و ظاهر اونها رو ببینید که به چه صورت هست. وزن لاپه ها و بار برفی که روی سقف ما قرار گرفته، همه این نیروها توی شدت این تی که اینجا داره اعمال میشه مؤثر هستن. نکته خیلی مهمی که توی محاسبه این شدت بار سقف برای ما اهمیت داره اینه که برای محاسبه شدت بار کلیه نیروها باید در امتداد شیب باشن که من این رو توی اسلاید بعدی به طور کامل در موردش صحبت میکنم که چطوری ما باید این نیروها رو در امتداد شیب در نظر بگیریم تا در نهایت بتونیم با یک سری روابط مثلثاتی به این تی مد نظر خودمون برسیم. خب اصلا قبل از اینکه بپردازیم چرا ما داریم همه این کارها رو انجام میدیم، براتون بگم که ما در درجه اول اون چیزی که باید توی طراحی هر عضوی مد نظر خودمون قرار بدیم این هست که به عنوان مثال حالا توی طراحی اعضای کششی به خاطر داریم که اون تی یو های ما باید کوچیک‌تر مساوی فی تی ان های ما باشن. ما فعلا می‌خوایم تی یو رو حساب بکنیم و در انتهای همین اسلاید می‌پردازیم به اینکه مقاومت طراحی ما چقدر هستش. خب میپردازیم به همون تی یو یا تی ای خودمون توی روش ASD و اینکه چطوری باید اون رو محاسبه بکنیم. گفتیم که این نیروهای QAR و QAP که ناشی از وزن لاپه ما و وزن سقف ما هستن و همینطور بار برف ما باید در امتداد شیب باشن. خب همونطور که توی این شکل مشاهده میکنید تنها باری که
در امتداد سقف نیست. بر اساس اون چیزی که توی درس بارگذاری خوندیم و میدونیم این هست که بار برف رو مبحث ششم در امتداد افق به ما میده، برخلاف اون چیزی که برای وزن لاپه و وزن سقف خودمون توی امتداد شیب داریم. لازم هست که این بار برفی که در امتداد افق هست رو در ابتدا ما شبیه اون دوتا بار دیگه بکنیم جهتشه و در راستای شیب اعمال بشه. برای اینکه این کار رو انجام بدیم و QS ما در راستای شیب بشه، لازم هست که QS ما ضرب در کوسینوس آلفا بشه. شاید حالا یک مقدار براتون درک این که چرا ضرب در کوسینوس آلفا کردیم و شاید چرا تقسیم بر کوسینوس آلفا نکردیم، چیزی که شاید همیشه توی ذهن ما هست. من یک توضیح و راه خیلی ساده ای رو براتون میدم که بهتر متوجه بشین. خب قطعا این رو میدونید که کوسینوس و سینوس همیشه مقدارشون بین -1 تا 1 هست، یعنی همیشه یک مقداری کوچیکتر از 1 دارن. و وقتی ما داریم این QS رو ضرب در کوسینوس آلفا میکنیم، میدونیم که در نهایت باعث میشه ما به نیروی کوچیکتری برسیم. حالا چرا اصلا ضرب در کوسینوسش کردیم اینجا؟ خب اگر اینجا آلفا باشه، طبیعتا این زاویه هم که اینجا ما داریم آلفا هست. خب وقتی که ما این رو بیایم ضرب در کوسینوس آلفا بکنیم، تصویر میشه روی این قسمت شیب دار. اما چرا ضرب کردیم و چرا تقسیم بر کوسینوس آلفا نکردیم؟ ببینید نیروی QSی که ما اینجا داریم توی طول L داره اعمال میشه. وقتی که ما بخوایم همون قدر نیرو را توی یک طول بزرگتری اعمالش بکنیم، لازم هست که اون QS اسلوپ ما کوچیکتر باشه از اون QSی که بوده. پس طبیعی هست که بر اساس اون چیزی که درباره کوسینوس و سینوس براتون گفتم، ما باید بیایم ضرب در کوسینوس آلفا بکنیم تا در نهایت QS اسلوپ ما کوچیکتر بشه که وقتی ضرب در طول بزرگتری میشه، در نهایت مقدارش برابر با همون QS ضرب در L باشه که اینجا داشتیم. امیدوارم خیلی گیجتون نکرده باشم و تونسته باشم مفهوم این قضیه رو براتون بگم. خب در درجه اول ما اومدیم و کلیه نیروها رو تصویر کردیم روی سطح شیبدار خودمون. در گام بعدی باید ببینیم که از چه روشی ما میخوایم استفاده بکنیم، از روش LRFT و یا AST. اگر بیایم از روش LRFT استفاده بکنیم، اون Q یا U ما برابر هست با 1.2 QR به اضافه QP که بارهای مرده ما هستن بر اساس اون چیزی که از درس بارگذاری میدونیم. و خب بار برف رو به نوعی بار زنده در نظر گرفته و 1.6 QS اسلوپ رو میایم باهاش جمع میکنیم تا به QU خودمون توی روش LRFT برسیم. اگر هم روش طراحی که میخوایم شروع بکنیم به طراحی میل مهار خودمون از روش AST باشه، باید بیایم QA رو حساب بکنیم که همونطور که میدونیم توی روش AST ما ضرایب به بار نداریم و صرفا میایم همه اونها رو با هم دیگه جمع میکنیم. خب تا اینجای کار ما تونستیم که این QA خودمون رو یا شدت بار رو به دست بیاریم. بعد از این باید بیایم ضرب در سطح بارگیر خودمون بکنیم. سطح بارگیر رو بخوایم حساب بکنیم، من حالا این دو تا فرمول رو که حالا برای LRFT و AST بوده رو من سعی کردم توی یک فرمول براتون نشون بدم و ممکن است که ما بیایم ضرب در QA بکنیم یا اگر بخوایم از روش AST استفاده بکنیم بیایم ضرب در QA بکنیم. خب ما QU خودمون یا QA رو به دست آوردیم، یعنی شدت بار ما محاسبه شده. باید بیایم ضرب در این L پریمی که اینجا مشاهده میکنیم بکنیم. خب همونطور که اینجا مشاهده میکنید L پریم طولش بیشتر از L هست. خب طبیعی هست که ما وقتی میخوایم به مقدار بزرگتری برسیم اینجا برعکس باید عمل بکنیم و L خودمون رو تقسیم بر کوسینوس آلفا میکنیم تا به این L پریمی که اینجا روی این شکل مشاهده میکنید برسیم. بعد از اون باید بیام ضرب در عرض اون چشمه بارگیر خودمون بکنیم که اگر حالا برخلاف این چیزی که توی این شکل میبینید بر اساس همون چیزی که توی شکل قبلی داشتیم که یک ردیف میل مهار بین دو دهانه ستوله قرار گرفته بود، ما میایم ضرب در S دومش میکنیم. تا اینجا ما تونستیم QU خودمون رو ضرب در S دوم بکنیم ضرب در L به کوسینوس آلفا و اون چیزی که ما الان به دست آوردیم و داره به اون سقف ما و اون میل مهار ما اعمال میشه در راستای قائم هست. اما همونطور که حتما میدونید اون چیزی برای ما اهمیت داره که در راستای
شیب قرار گرفته، یعنی ما اون تی یو ما باید در راستایی باشه که در راستای شیب ما قرار گرفته باشه. برای این کار باید بیایم ضرب در سینوس آلفا بکنیم. حالا چرا ضرب در سینوس آلفا باید این رو بکنیم؟ خب حتما قبول دارین که این مقدار باری که اینجا قرار گرفته و در راستای قائم هست بر اساس همون قضیه هماری که از دوره دبیرستان به خاطر داریم قطعا بزرگتر هست از برایند این نیرویی که در این راستا و در راستای عمود بر سقف ما داره اعمال میشه. خب این چیزی که برای ما اهمیت داره این باری هست که در راستای شیب داره اعمال میشه و ما تی یو رو در این راستا میخوایم به دستش بیاریم. برای اینکه این کار رو بکنیم خب حتما میدونیم که این زاویه ما آلفا است. اگر به جهت بار خودمون دقت بکنیم میبینیم که این جهت بار ما عمود به این قسمت هست و این جهت فلشی که اینجا مشاهده میکنین عمود هست بر سقف ما. همه اینها رو گفتم که به چی برسیم؟ به این برسیم که این زاویه آلفایی که اینجا مشاهده میکنین با این زاویه آلفایی که اینجا میبینید با همدیگه برابر هستن. پس ما اگر بخوایم به این تی یو در این راستا برسیم باید بریم ضرب در سینوس آلفا بکنیم و دیگه قطعا با این توضیحاتی که قبلا براتون دادم میدونید که چرا باید ضرب در سینوس آلفا بکنیم، چون میخوایم به یک مقداری که کوچیک‌تر هست برسیم. همه این مطالب رو گفتیم و به تی یو خودمون رسیدیم بر اساس حالا چه روش LRFT بریم جلو و اگر بر اساس روش AST بریم جلو تی ای ما بر اساس QA یا اگه توی این رابطه بذاریم میرسیم به تی ای خودمون. حالا نیروی مقاوم خودمون رو باید محاسبه بکنیم. نیروی مقاوم یا مقاومت اسمی رو که باید محاسبه بکنیم برای میل مهارها بر اساس اون چیزی که توی مبحث دهم اومده و حالا جلوتر مرجعش رو براتون میگم که از چه صفحه‌ای من این فرمول رو براتون آوردم. به ما گفته که معیارهای تسلیم و سایر معیارها رو شما نمیخواد مد نظر خودتون قرار بدین توی طراحی میل مهارها و صرفاً اون مقاومت گسیختگی رو باید کنترلش بکنید. رابطه ای که برای ما داده گفته 75 صدم FAU ضرب در IB. میل مهارهایی که ما میایم استفاده میکنیم خب طبیعتاً برای اینکه اونها رو بتونیم به اون لاپه هایی که قرار گرفته در امتداد شیب ما به هم دیگه بدوزیم خب لازم است که بیایم سر اونها رو رزوه بکنیم و از سوراخ‌ها رد بکنیم و پشت اونها رو با پیچ ببندیمشون. به دو صورت ما میایم این رزوه ها رو روی اون میل مهارهای خودمون ایجادشون میکنیم. در درجه اول خب اون روش ساده و معمولی است که میایم با استفاده از حدیده کردن میایم و اون رزوه ها رو روی اون بعد اسمی مقطعمون که با دی نشونش داده اعمالشون میکنیم و توی یک روش دیگه که اسمش رو حدیده توپی میذارن میان و قسمت جلویی اون میل مهار ما ضخامت بیشتری داره و با استفاده از یک حدیده های توپی میان به این روش اونها رو قلاویزشون میکنن تا به این صورت اون رزوه ها روی اون ایجاد بشه. مبحث دهم به طور کلی برای ما گفته که چه از این روش استفاده بکنیم و چه از این روش دوم که تقریبا میتونم بگم از این روش دوم ما استفاده نمی کنیم چون روغنکاری اونها بر اساس اون چیزی که تا حالا توی مراجع دیگه من دیدم روغنکاری اونها هزینه بر هست به طور کلی کمتر پیش میاد که بیان از این حالت دوم استفاده میکنن و عموما از همین حالت استفاده میکنن. برای ما گفته که آی بی ما که خب بدی هست که پی دی 2/4 هست و دی ما از همین رابطه که از همین چیزی که توی این شکل مشاهده میکنیم به دست میاد. اگر هم توی این روش باشیم که پی دی 2/4 ما میشه دی ما در واقع همین کایی هست که اینجا میبینید. نکته مهم این هست که چرا نیومده ضرب در FAU بکنه و ضرب در 75 صدم FAU کرده. این نکته هست که توی جدول 10.299 صفحه 212 مبحث دهم اومده و گفته که مقاومت اسمی اعضای کششی که حالا به عنوان میل مهارها اومدن استفاده شدن رو شما بیاین 75 صدم FAU در نظر بگیرید. و علتش هم این هست که خب طبیعیه دیگه ما اومدیم یک سطحی از اون میل مهار خودمون رو قلاویز کردیم و برای اینکه یک حاشیه اطمینانی رو در نظر بگیره نیومده سطح خودش رو کمتر بکنه
به جای اون اومده مقاومت گسیختگی خودش رو ضرب در یه ضریبی کرده و بعدا اومده ضرب در همون PD2 چهارمش کرده تا در نهایت به T n برسه. در نهایت به اینجا برسیم که چه بخوایم از روش LRFT و چه از روش AST استفاده بکنیم. خب ما دو تا فرمول کلی و اساسی داشتیم طبق همون چیزی که ابتدای همین اسلاید براتون گفتم. توی روش LRFT توی U ما باید کوچکتر از فی T n باشه. فی ما برابر با 75 صدم هست که اگر توی این روابط قرار بدیم و ساده سازی ها رو انجام بدیم، توی روش LRFT IB ما باید بزرگتر از این مقدار باشه موقعی که می‌خوایم طراحی خودمون رو انجام بدیم و اگر از روش AST بخوایم جلو بریم IB ما باید بزرگتر مساوی 2 برابر T تقسیم بر 75 صدم F U باشه. حالا ما همه این صحبت ها رو کردیم اما اصلا درباره اینکه اصلا جنس این میل مهارها چی هستن صحبت نکردیم. قبل از اینکه بپردازیم به این مطلب، برای اینکه یک خستگی هم درک کرده باشید، ازتون میخوام که کانال رو سابسکرایب بکنید و اگر این ویدیوها فکر میکنید برای دیگران هم مفید هست برای دوستانتون هم ارسال بکنید و ممنون میشم که نظرت خودتون رو در انتهای فصل کشش توی بخش کامنت ها حتما برام بنویسید و اگر پیشنهادی دارید برای فصل های آینده و تهیه ویدیوهایی که مربوط به اون فصل ها هست حتما توی بخش کامنت ها نظر خودتون رو برام بنویسید. اگر هم انتقادی دارید خوشحال میشم که اونها رو هم بنویسید تا توی ضبط اون جلسات حتما مد نظر خودم قرار بدم. میرسیم به اینکه جنس میل مهارها چی هستن. توی فصل اول مبحث دهم توی بند 10.1.4.4 در حد همین پاراگراف برای ما گفته که میله های دندانه شده و میل مهارها توی سازه های فولادی میتونن از نوع پیچ ها باشن که توی یک پلیلیست جداگونه من در مورد پیچ ها و الزامات اونها به طور مفصل براتون صحبت کردم. اگر از میل های دندانه شده دو سررزوه و میل مهار استفاده بکنیم ما میتونیم از همون الزامات پیچ ها و مشخصاتی که برای متریال های اونها داشتیم استفاده بکنیم. از میلگرد ساده و آجدار مطابق مبحث نهم و اون چیزی که توی اونجا برای ما اومده هم میتونیم استفاده بکنیم و اون چیزی که عموما ما میام ازشون استفاده بکنیم به منظور کاهش هزینه ها این هست که برای میل مهارها از میلگردهای ساده پرمقاومت از نوع CK45 با مشخصاتی که اینجا برامون آورده استفاده بکنیم. پس به طور کلی ما 3 تا آپشن رو داریم برای اینکه میله های دندانه شده و میل مهارهای خودمون رو بخوایم متریالشون رو انتخاب بکنیم. یا از نوع پیچ هایی باشه که توی بند 10.1.4.3 اومده یا از میلگردهای ساده و آجدار مبحث نهم و یا میلگردهای ساده CK45 که پیشنهاد میکنم خودتون در مورد اینکه چرا هزینه و قیمت اونها پایین تر هست خودتون توی گوگل یک سرچی بکنید و با مشخصات این میلگردها بیشتر آشنا بشید. اما یک نکته رو هم که در انتها خودم نسبت بهش شک دارم و میخوام که شما هم نظرتون رو در انتهای این مطلبی که براتون میگم برام بنویسید توی بخش کامنت نظرتون رو برام بنویسید در مورد میلگردها هست. ما تمام اون چیزی که در مورد TN توی اسلاید قبلی گفتیم در مورد میل مهارهایی بود که از نوع همین متریال CK45 باشن یعنی سطح اونها سطح صافی داشته باشن. اما اگر بر اساس همین بند بالایی که براتون گفتم بیایم از میلگردهای ساده استفاده بکنیم اون IB ما باید چطوری محاسبه بشه. توی این مبحث خب روایت ها مختلف هست و اون چیزی که توی کتاب آقای پروفسور ایرانی من دیدم در مورد اون برای ما صحبت کرده گفته که باید بیایم از سطح مقطع ناخالص استفاده بکنیم که موقعی که ما میلگردها رو بیایم رزوشون بکنیم یعنی ما اون قطر خارجی رو به عنوان دی خودمون در نظر میگیریم و سطح مقطع ناخالصمون رو میایم برای یا همون آیدی خودمون رو حساب میکنیم که برای ما جلوتر هم صراحتاً گفته غرض از سطح ناخالص سطح مقطع بیرونی میلگرد ما هست. این یک نکته. اما توی اون تغییرات اون جلسه پرسش و پاسخی که مربوط به مبحث دهم بود و توی پلیلیست تغییرات مبحث دهم براتون گذاشتم و آقای دکتر ابوذر اصغری حضور داشتن اونجا یک
جایی در مورد رزوه کردن میلگردها صحبت کردم و اونطور که توی ذهن من هست اونجا گفتن که ما اگر مد نظرمون هست که بیایم از یک سطح مقطعی برای میل مهار خودمون استفاده بکنیم، که فکر میکنم بیشتر در مورد کف ستون‌ها این صحبت رو کردن، گفتن که اون سطح مقطع ناحیه رزوه شده و اون سطح مقطع کاهش یافته رو ما باید بیایم به عنوان اون سطح مقطع خودمون در نظر بگیریم. که خب حالا شاید این برای من یک تناقضی هست که چرا تو کتاب آقای پروفسور ایرانی گفته که ما اون سطح مقطع ناخالص رو باید در نظر بگیریم، اما توی اون جلسه آقای ابوذر اصغری گفتن که ما سطح مقطع خالص رو باید بیایم ضرب در 75 صدم FU بکنیم تا به اون TN خودمون برسیم. ممنون میشم که اگر شما در مورد این قضیه و اینکه حداقل در مورد میل مهارها ما باید اگر بیام از میلگردهای رزوه شده استفاده بکنیم، قطر خارجی و یا قطر داخلی رو باید در نظر بگیریم به عنوان آیبی خودمون و حالا با اون دید مهندسی که خودتون دارید توی بخش توضیحات این ویدیو برام بنویسید و اگر هم از مرجعی سراغ دارید که میشه این مطلب رو خیلی بهتر دونست بنویسید حتما تا بقیه هم ازش استفاده بکنن. خیلی ممنون هستم که تا انتهای این فصل با من همراه بودید. انشاءالله در ادامه جلسات میپردازیم به حل تمرین هایی که باعث میشه ما روی این مباحثی که توی طراحی اعضای کششی که حالا تئوری هاش رو توی این 6 جلسه براتون گفتم انشاءالله هرچی بیشتر مسلط بشیم و من سعی میکنم در قالب همین تمرین ها و مثال هایی که حل میکنم نکات تستی رو هم براتون بگم تا انشاءالله برای آزمون محاسبات هم آماده بشیم و هر جا هم حس کردم که یک تستی انقدر خوب هست که میتونه توی حالا حل تمرین های ما قرار داشته باشه حتما اون تست رو هم حل میکنم تا به این مباحث تسلط کافی رو پیدا بکنید. خیلی ازتون ممنون هستم که تا انتهای این جلسه هم مثل همیشه با من همراه بودید. شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.